سلام عزیزای دلم، من سپیده هستم. 5 سال از اینکه در لاین طراحی ناخن فعالیت دارم میگذره و 3 سال سابقه تدریس دارم و تا به امروز کلی هنرجوی حضوری و مجازی داشتم و از اینکه در این صفحه و در این کانال همراه شما عزیزان هستم بسیار خوشحالم. اینجا قراره با همدیگه کلی نکات و تکنیک های بروز لاین طراحی ناخن رو آموزشش رو داشته باشیم و انشالله این آموزش ها و این نکات برای شما عزیزان مفید واقع بشه و در مسیر پیشرفت بهتون کمک کنه. اینجا ما از ریزترین نکات، یعنی به این صورت بگم حتی معرفی متریال در مورد مثلا تاپ ها بخوایم صحبت کنیم، معرفی قلم ها، همه این مسائل با همدیگه صحبت خواهیم داشت و هر سوالی داشته باشید میتونید در کامنت ها بنویسید و با من و دوستانتون به اشتراک بذارید. حتما به کامنت هاتون توجه خواهد شد و در نظر گرفته میشه پیام هایی که شما برای ما میذارید و در کلیپ های آموزشی بعدی حتما سوالات شما رو لحاظ خواهم کرد و پاسخگوی همه سوالاتتون خواهم بود. در این کلیپ با همدیگه میخوایم اولین آموزشمون رو شروع کنیم. شاید آموزشمون از پایه نباشه، انشالله در کلیپ های بعدی یا در زیر همین کلیپ سوالاتتون رو بپرسید اگر در مورد متریال و مواد هم سوالی دارید. اولین تکنیکی که میخوایم با همدیگه اجرا کنیم این تکنیک روزنامه‌ای هستش که با همدیگه قدم به قدم این تکنیک رو اجرا میکنیم. بریم که با همدیگه اجرای این تکنیک بسیار زیبا رو داشته باشیم. خب اولین قدم این هستش که ما روی این کالیت بخوایم رنگ مورد نظرمون رو بزنیم. میتونیم یه پایه انتخاب کنیم یا اینکه از این کالیت هایی که به این صورت هستن داشته باشیم و چسب آدامسی یا چسب دو طرفه که حالا من چسب آدامسی دارم بخوایم اینجا بزنیم و یه دونه از همین کالیت ها رو روی همین نصب کنیم و شروع کنیم به طراحی. یا اینکه از این پایه ها بخوایم داشته باشیم و روش چسب آدامسی یا چسب دو طرف همون رو یه مقدار بزنیم و دوباره این رو روش نصب کنیم و شروع به طراحی کنیم. و این کالیت ها به این صورت هست، حالت پشتش خالی هستش. میتونید از فروشگاه معتبر ناخن تهیه کنید و در حال حاضر هم مدل های مختلفی تو بازار هست، ولی به نظر من این مدل پرکاربردتر هست، ولی بازم سلیقه‌ایه و ما رو هر صفحه‌ای که مد نظرمون باشه و با هر اندازه‌ای که مد نظرمون باشه میتونیم تکنیک هامون رو اجرا کنیم. و من از قبل حالا آماده کردم اینها، دورش رو ببینید به این صورت هست که من حالا با یه سوهان بسیار نرم که برای حالا کار ناخن که استفاده نمیشه، ولی چون حالت بافرتور پیدا کرده اینها رو مرتب میکنم، هر قسمتی برآمدگی داشته باشه و شروع میکنم به لاک زدن. لاکی که من اینجا حالا میخوام انتخاب کنم برند لوپنیل هست. لاک های من یه تعدادیش برند لوپنیل هست، یه مقدار هم یعنی از برند PNS دارم. حالا تو کلیپ های بعدی با هم دیگه صحبت میکنیم. یه سری برندها رو هم دارم، برندهای ضعیفتری هستن، ولی برندهای تاپ و خوب بازار لوپنیل و PNS خودم به شخص برندهای مختلفی رو استفاده کردم. از این دو برند بسیار راضی بودم و شماره لاکم شماره 069 برند لوپنیل هستش. و اگر ناخنکار باشید دیگه خودتون میدونید، اگر نه ما برای شروع حالا روی کالیت یا کاشت مشتری 2 لایه حالا روی دست مشتری مقدار متفاوت هست برای اینکه شما از زیر کوتیکول بخواید لاکتون رو بزنید و حالت
گرد و مرتبی داشته باشه. در هر صورت ما میایم 2 لایه لاک میخوایم بزنیم. لایه اول رو سعی کنید نازکتر بزنید. البته بعضی لاک ها، این برند لوپنیل غلظت خیلی خوبی داره، میتونید با 1 لایه هم طراحیتون رو شروع کنید، ولی قانون کلیش 2 لایه هستش و ما وقتی 1 لایه رو زدیم، الان لاک ما خیس هستش. من این رو داخل یووی قرار میدم، یووی که سالم باشه، 60 ثانیه براش کافیه. من این رو 60 ثانیه داخل یووی قرار میدم که خشک بشه و لایه دوم رو بزنیم. بریم برای ادامه. خب لایه اول خشک شد، من لایه دوم رو هم میزنم و داخل یووی مجدد 60 ثانیه حالا مرتبش میکنم کامل و 60 ثانیه داخل یووی قرار میدم. و بلیک هم به این صورت هستش که شما نور چراغتون رو وقتی حالا دست مشتری، کاشت مشتری رو حرکت میدید یا همین کالیتمون، نور بدون شکستگی باشه. الان من نور چراغ سمت چپ هم بدون شکستگیه، ولی این سمت که لاک رو کاملا یک دست نزدم نور چراغم میشکنه. پس اگر میخواید بلیک خیلی خوبی داشته باشید، هم لاکتون رو حالا تاپ، حالا تو لاین کاشت، کلن حالا ما اینجا لاک مد نظرمون هست، به صورت یک دست باشه و میتونید حتی برای اینکه اون بلیک بهتر ایجاد بشه تقریبا 10 ثانیه این رو به این صورت برگردونید و اون بلیک متناسب ایجاد میشه. ولی من حالا کاملا یک دستش میکنم و بعد داخل یووی قرار میدم که بخوام طرحم رو اجرا کنم. خب من لاک رو گذاشتم داخل دستگاه خوش بشه. من اینجا این رنگ نارنجی هم بهتون شما معرفی کنم. این هم برند لوپنیل هست و شماره لاک هم 106 هستش. این هم حالا شماره این پالت. بعد از اینکه لاکمون داخل دستگاه خوش شد و بیرون آوردیم، با یه لاک سفید، لاک شل سفید من برند PNS هستش، به هر شکل و اندازه‌ای که دلمون بخواد تو هر جهتی میایم یه کادری رو درست میکنیم و حالا هر قسمت که باب دلمون نبود میتونیم اون رو با یه قلم مویی لبه های این قسمت ها رو کاملا اون صورتی که مد نظرمون هست انجام بدیم. من این رو 2 لایه میزنم مثل همون لاک سرخابی. هر لایه رو 60 ثانیه خوش میکنم، این لایه رو خوش میکنم و مجدد یک بار دیگه تکرار میکنم. خب من 2 لایه رو لاکم رو خوش کردم. بچه ها حتما پد بکشید و اگر هم نمیدونید چرا، انشاءالله حتما در آینده در موردش با هم دیگه صحبت خواهیم داشت. حالا برای این قسمت حالت روزنامه‌ای به این استیکرها توجه کنید. استیکرهای متنی هستن، البته تو شکل‌های مختلف تو بازار هستن به جز متنی و من حالا مدل‌های مختلفی رو دارم، به سلیقه خودم انتخاب میکنم و روی این سطح سفید، کادر سفیدم میچینم. بریم که با هم دیگه یه تعدادی از اینها رو انتخاب کنیم و یه مقدار این لبه استیکر رو بالا میارم و با یک انبر یا موچی، با هر چیزی که در دسترستون هست، میام و این استیکرم رو بر میدارم. حالا هر جا که مد نظرم هست میتونم بچسبونم. من این رو اینجا قرار میدم و توجه داشته باشید به یه قلم سیلیکونی نیاز دارید که بخواید این رو فیکس کنید.
که هوایی زیر این استیکر نمونه. همینطور بعدی ها رو انتخاب میکنم. من یکی دو تا دیگر رو میچسبونم و بعد حالا چون تعدادش بالاست، ببینید بعدی این رو میخوام بردارم. یه فضایی رو انتخاب میکنم که و دوباره فیکسش میکنم. یه دونه دیگه انتخاب کنیم که داخل کلید ثبتش کنیم. ببینید این نمونه رو انتخاب میکنم. یه دونه از اینا رو یه سمتش رو یه مقدار بالا میارم و بعد به آرومی جداش میکنم. میام ببینم کجا میتونم نمیخوام روی هم دیگه قرار بگیره، اینجا نصبش میکنم. خب اگر هم اضافه موند من این اول فیکسش کنم و این اضافه رو من میتونم با یه قیچی بگیرم به این صورت. خب این فضاها رو هم پر میکنم و میام ادامهش رو بهتون میگم. خب من روی کادر سفیدم و کامل استیکر چسبوندم. فکر کنم 7 یا 8 تا شد که بستگی به اندازه کادرتون و استیکراتون داره. و حالا کامل من روی این سطح رو یه لایه بیس کوت میزنم برای ماندگاری بیشتر استیکرها. یه لایه به صورت یک دست من بیس کوت میزنم و 60 ثانیه داخل یووی قرار میدم. خب من این رنگ لاک رو هم بهتون شمارش رو بگم. برند لوپنیل شماره 123 هستش که اگر خواستید به راحتی بتونید تهیهش کنید. بعد از اینکه بیسمون خوش شد یه لایه پد و الکل یا کلینزر بکشید. حالا تو این مرحله من یه مقدار تاپ مات برمیدارم. یه قطره خیلی کم هم از لاک مشکی. خب در این مرحله من یه مقدار لاک مشکیم رو با تاپ ماتم ترکیب میکنم. البته شما میتونید جایگزین بیس هم استفاده کنید. و از لبه های این کادر، یعنی مرز بین رنگ سرخابی و رنگ سفیدم، میام و رنگ مشکیم رو به این صورت کم و زیاد، حالا بستگی به خودمون داره، قرار میدم. میتونید کم کم حالا گذاشتید فیدش کنید یا اینکه نه کل این مرز رو من رنگ مشکی قرار میدم و قلمم رو تمیز میکنم. یه مقدار آغشته تاپ مات و این رو به سمت جلو تا هر جایی که مد نظرم هست فید میکنم و به سمت جلو میکشم تا انتها. و حالا این رو 10 ثانیه داخل یووی قرار میدم. این رو 2-3 بار تا هر جایی که تیرگیش مد نظرمون هست تکرار میکنیم. مجدد من همین کار رو
تکرار میکنم. بعضی قسمت ها رو میتونید تیره ترش کنید، بعضی قسمت ها رو تیرگیمون کمتر باشه. کاملا بستگی به خودمون داره. یه مقدار تاپ مات به قلمم میزنم و این رو عیدش میکنم. بچه حتی میتونید حالا قسمت ها رو ببینید مثل اینجاها اطرافش هم یه مقدار، حالا من روشن‌تر، یعنی مقدار بیس هم یا تاپ هم بیشتر باشه، روشن‌تر و شیشه‌ای تر باشه. حالا هر جایی که مد نظرمه یه مقدار تیره میکنم. این صورت دوباره اینو مجدد خیلی یووی قرار میدم. اگر خواستم یه مقدار دیگه تیره، یعنی تیرگیش بستگی کاملا به خودمون داره، میتونم مجدد یه مرحله دیگه تکرار کنم. خب عزیزای دلم، این 2 مرحله تکرار شده. اگر بخواید میتونید یه کوچولو دیگه تیره ترش کنید. میگم کاملا این تیرگی قسمت بستگی به خودتون داره. حالا یه مقدار تیره تر باشه جاهاییش، بعد کارتون بیشتر میشه. کاغذ در حال، کاغذ روزنامه است و در حال سوختنه. و در مرحله آخر، حالا 2 مرحله 3 مرحله تکرار کردید، این رو 60 ثانیه داخل یووی قرار بدید که کامل خشک بشه. سایه زدن و بود دادن به کارمونم تموم شد. فقط یه 2-3 تا نکته ریز بگم. شما زمانی که لاکتون رو زدید، یعنی بعد از اینکه 2 لایه رو خشک کردید، میتونید تاپ مات بزنید یا شاین. حالا بیشتر برای تاپ مات میگم. بعد از اینکه مات کردید، شما بیایید این قسمت رو زمانی که اجرا کردید در انتها مراحلش تموم شد، فقط روی این قسمت رو بیایید مثلا تاپ مات روی لاکتون زدید، اینجا رو تاپ شاین بزنید یا بالعکس. ولی الان چون ما حالا 2 لایه لاک سفید اجرا کردیم، استیکرمون رو اجرا کردیم و اینها، یه مقدار بین لاک سرخابیم و لاک سفیدم تفاوت ارتفاع هستش. برای این کار من میتونم دوباره 1 لایه بیس بزنم و بعد یه بافر خیلی، بعد از خشک شدن یه بافر خیلی ریزی بکشم و بعد اگر میخوام کل سطح رو تاپ مات یا تاپ شاین بزنم. پس من الان مجدد 1 لایه روی کل سطح رو بیس میزنم و 60 ثانیه در یووی قرار میدم. خب بیس من خوش شده و اون بیلیک رو به من داده، نیازی نیست حتی من یه بافر هم روش بکشم. میتونم حالا 1 لایه تاپ مات یا شاین بزنم و پایان. خب عزیزای دلم، اینم از فاینال تکنیک روزنامه ایمون. نظراتتون رو حتما برای من کامنت کنید. ارزشمند هست نظراتتون برای من. با سابسکرایب بنده رو همراهی کنید، چون قراره از این به بعد کلی کلیپ های آموزشی در این کانال داشته باشیم. این تکنیک رو تمرین کنید و حتما در دایرکت پیج اینستاگرامم برای من ارسال کنید. اگر هم ایرادی داشته باشه حتما رفع اشکال میشه تمریناتتون و
اگر هم تمایل دارید در دوره‌های حضوری یا مجازی بنده شرکت کنید، میتونید از طریق شماره تماس 0910 870 2105 با بنده در واتساپ در ارتباط باشید. خیلی دوستتون دارم. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. منتظر کلیپ های آموزشی بعدی باشید.